ویدیو می‌خوایم در مورد خواص تخم کدو و فواید شگفت‌انگیز این قضیه مطالبی رو برای شما تهیه کردیم. از انواع تخم‌هاست که با طعم جذاب و خواص بی‌نظیر فراوانی داره. دانه‌های بیضی شکل سرشار از مواد مغذیه. این دانه‌ها غنی از مگنیزیم، فیبر و آهنه و میتونه یک میان وعده سالم برای همه افراد باشه. حتی خواص تخم کدو به حدی است که انجمن قلب آمریکا هم توصیه میکنه روزانه 1/4 فنجان حدود 30 گرم تخم کدو به عنوان بخشی از رژیم غذایی سالم مصرف کنید. همینطور مصرف تخم کدو برای افراد مبتلا به دیابت، برای خانم‌های باردار و برای مردان و زنان فواید بسیاری رو به همراه داره. همچنین مصرف تخم کدو برای لاغری پوست و مو خاصیت زیادی رو با خودش به همراه میاره. تخم کدو دارای پوستی سفید رنگ و ترده که میتونه به راحتی اون رو شکست و مغز کدو نیز به رنگ سبزه. میزان 28 گرم مغز کدو تقریبا حاوی 151 کالری انرژیه که اکثر این کالری از چربی و پروتئین تامین میشه. میزان 28 گرم مغز تخم کدو به علاوه حاوی مواد مغذی زیر هستند: 7 گرم فیبر، 5 گرم کربوهیدرات، 7 گرم پروتئین، 13 گرم چربی که 6 گرم اون امگا 6 می باشه. همینطور تخم کدو دارای حاوی ویتامین K، فسفر، منگز، مگنیزیم، آهن، روی و مس می باشه. همینطور تخم کدو حاوی مقادیر بالای آنتی اکسیدها و اسیدهای چرب اشباع نشده، پتاسیم، ویتامین B2 و فولاد می باشه. تخم کدو و روغن اون با خواص و مواد مغذی دیگه نیز همراهه. خواص تخم کدو در طب سنتی نیز بسیار گسترده است. در طب سنتی تخمه را دارای مزاج سرد و تر می‌دانند. از خواص و فواید تخم کدو در طب سنتی می‌توان به تعدیل حرارت بدن، کاهش و تسکین خلط گلو اشاره کرد. مغز تخم کدو برای رفع خشکی مغز، رفع بیخوابی، درمان تب و اسهال نیز مفیده. همچنین افرادی که دارای مزاج گرم و خشکن، از چاقی و اضافه وزن رنج میبرن نیز میتونن از خواص تخم کدو برای کاهش وزن بهره مند بشند. تخم کدو همچنین برای درمانی از جمله درمانهای عفونت‌های مجاری ادراری و مثانه، درمان فشار خون بالا و قند خون و همینطور درمان انگل‌ها استفاده میشه. تخم کدو منبعی از پروتئین، اسیدهای چرب اشباع نشده، ویتامین ها و مواد معدنی است که میتونه برای کاهش عوامل بیماری های مزمن مانند سرطان هم مفید باشه. دانه های تخم کدو رو میتوان به صورت خام یا بوداده، مغز تخم کدو و یا با پوست تهیه کنید و البته انواع مختلف اون در فروشگاه ها موجود می باشه. تخم کدو حاوی آنتی اکسیدهایی مانند کاردنوئیدها و ویتامین ای. نقش آنتی اکسیدانها در کاهش التهابات و محافظت از سلولهای بدن در برابر رادیکالهای آزاد بسیار مهمه. به همین خاطر مصرف غذاهای حاوی آنتی اکسیدانها میتونه به پیشگیری از بیماریهای مختلف هم کمک بکنه. خواص تخم کدو برای درمان سرطان. مصرف آجیل‌ها خواص و فواید مختلفی برای سلامتی دارند. برای مثال یک رژیم غذایی که حاوی مقادیر کافی تخم کدوی خام یا بوداده است با کاهش ابتلا به سرطان معده، سینه، شش، پروستات و روده بزرگ همراه بوده. یک مطالعه ثابت کرده که مصرف تخم کدو با کاهش خطر ابتلا به سرطان سینه در زنان یائسه هم همراه بوده. همینطور مطالعات دیگری انجام شده که لیگنان که نوعی پولوفونیل هست در تخم کدو نقش کلیدی و مهمی در پیشگیری و درمان سرطان سینه داره. در نهایت تحقیقات آزمایشگاهی نیز تأثیر مصرف تخم کدو بر کاهش رشد سلولهای سرطانی پروستات رو ثابت کرده. همینطور از دیگر خواص تخم کدو برای سلامت استخوان‌ها میشه نام برد. تخم کدو به عنوان یکی از منابع طبیعی مگنیزیم شناخته میشه. از اونجایی که کمبود مگنیزیم در بسیاری از کشورها شایع است، این مسئله میتونه بسیار مهم باشه. برای مثال تحقیقات نشان داده 79% از مردم آمریکا
کمتر از میزان توصیه شده روزانه منیزیم مصرف میکنند. شاید جالب باشه بدانید منیزیم برای بیش از 600 واکنش شیمیایی در بدن ضروریه. سطوح کافی منیزیم در بدن برای موارد زیر مهمه: کنترل فشار خون، کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی، تشکیل و حفظ استخوان‌های سالم، تنظیم سطح قند خون. همینطور خواص تخم کدو برای سلامت قلب قابل توجه است. تخم کدو منبع خوبی از آنتی اکسیدها، منیزیم، روی و اسیدهای چربه که همگی میتونن برای سلامت قلب مفید باشن. مطالعات حیوانی نشان داده که روغن تخم کدو برای کاهش فشار خون و کلسترول بالا کمک کننده است. در واقع فشار خون و کلسترول بالا فاکتورهای خطر مهم برای بیماری‌های قلبی هستند. مطالعه‌ای که روی 35 زن یائسه انجام شده ثابت کرده که مکمل روغن کدو فشار خون دیاستولیک رو تا 7% کاهش میده و کلسترول خوب رو نیز در یک دوره‌ای 12 هفته‌ای تا 16% افزایش داده. همینطور از دیگر خواص تخم کدو برای بیماران دیابتی است. افراد مبتلا به دیابت معمولاً نگران مواد غذایی مصرفی خودشونن. مطالعات حیوانی ثابت کرده که تخم کدو میتونه به کاهش قند خون هم کمک بکنه. این مسئله برای افراد مبتلا به دیابت که ممکنه با کنترل سطح خون خود مشکل داشته باشن مهمه. مطالعات مختلف در مورد خواص تخم کدو برای افراد دیابتی نشان داده که مصرف تخم کدو و یا مکمل‌های اون باعث کاهش قند خون در افراد مبتلا به دیابت نوع 2 میشه. به علاوه محتوای منیزیم بالای تخم کدو نیز میتونه تاثیرات مثبتی بر دیابت داشته باشه. از دیگر خواص تخم کدو میتوان برای رژیم غذایی نام برد. تخم کدو یک منبع خوب و عالی از فیبر غذاییه. 28 گرم مغز تخم کدو حاوی 5.2 گرم فیبره. با این حال میزان 28 گرم تخم کدو با پوست تنها 1.7 گرم فیبر داره. از اونجایی که تخم کدو منبع غنی از روی محسوب میشه، مصرف اون میتونه برای کمک به بهبود کیفیت اسپرم مفید باشه. دانایی تخم کدو سرشار از آنتی اکسیدها و سایر مواد مغذی هستند که میتونن به تنظیم سطح تستوسترون سالم کمک بکنن و سلامت کلی بدن رو بهبود ببخشن. از دیگر فواید تخم کدو برای درمان اختلال خواب میشه نام برد. اگه مشکل خواب دارید، پیش از خواب چند دانه مغز تخم کدو بخورید. این تخمه یک منبع طبیعی از تریپتوفان است. تریپتوفان آمینو اسیدی است که میتونه باعث بهبود خواب بشه. مصرف حدود 1 گرم تریپتوفان به صورت روزانه به بهبود خواب کمک میکنه. با این حال برای دریافت این 1 گرم تریپتوفان شاید لازم باشه 200 گرم تخم کدو بخورید. علاوه بر این، زینک موجود در تخم کدو نیز میتونه در تبدیل تریپتوفان به سروتونین و سپس تبدیل آن به ملاتونین که هورمون مسئول تنظیم سیکل خواب هست کمک بکنه. خواص دیگر تخم کدو برای درمان کبده. کبد چرب یکی از مشکلات و بیماری هایی که افراد زیادی با آن مبتلا هستند. به طور کلی وجود چربی در کبدها یه مسئله طبیعیه، اما اگه این میزان چربی بیش از 5 تا 10% از وزن کبد باشه، فرد دچار بیماری کبد چرب شده. این بیماری در ابتدا علائم خاصی نداره، اما با پیشروی بیماری باعث سوء هاضمه میشه. یک رژیم غذایی سالم میتونه در درمان کبد چرب مؤثر باشه. مصرف سبزیجاتی مانند کلم بروکلی، هویج، سبزیجات برگدار و غیره علاوه بر کمک به کاهش وزن در درمان کبد چرب نیز مؤثرند. کدو تنبل و همینطور تخم کدو نیز برای بهبود کبد چرب بسیار مفید می باشد. خواص تخم کدو برای پروستات. از خواص تخم کدو می توان به کاهش علائم هایپرپلازی خشکیم پروستات اشاره کرد. این وضعیتیه که در اون غده پروستات بزرگ میشه و باعث ایجاد مشکلات ادرار میشه. تحقیقات دیگر نیز نشان داد مصرف تخم کدو یا سایر محصولات مرتبط با آن و مکمل‌ها میتونه علائم مثانه‌ای بیش فعال رو درمان بکنه.
از دیگر خواص تخم کدو برای تقویت چشم‌ها میشه نام برد. تخم کدو منبع خوبی از اسکالن، آنتی اکسیدانی مشابه بتا کاروتن است. اسکالن در تمام بافت‌های بدن وجود داره و به نظر میرسه در محافظت از پوست در برابر اشعه ماورای بنفش و سایر انواع اشعاعات نقش داره. مطالعات روی حیوانات نشان داده اسکالن احتمالاً نقش مهمی در سلامتی شبکیه چشم داره. همینطور در زیر روش‌های مصرف تخم کدو برای شما شرح داده میشه. تخم کدو رو میتونید به تنهایی و به عنوان یک میان وعده سالم مصرف کنید و یا اون رو به خاطر طعم خوشمزه و بافت ترد به غذاها، انواع شیرینی‌ها و سالادها هم میتونید اضافه کنید. میتونید یک سالاد آماده کنید و در انتها به آن مغز تخم‌های کدو تنبل رو اضافه کنید و یا میتوانید ترکیبی از آجیل‌ها، تخم کدو و میوه‌های خشک را با هم مخلوط کنید و نوش جان کنید. همینطور برای طعم دادن تخم کدو میتونید به اون روغن زیتون، پودر زیره و پودر سیر بزنید و اون رو تفت بدید تا قهوه‌ای و برشته بشه. اما چه میزان مصرف تخم کدو در روز توصیه شده؟ انجمن قلب آمریکا توصیه میکنه افراد روزانه 1/4 فنجان تخم کدو تنبل رو به عنوان بخشی از رژیم غذایی سالم خودشون مصرف کنند. این میزان تقریباً 30 گرمه و میتونه پروتئین، چربی‌های سالم، فیبر، روی، سلنیوم، مگنیزیم و سایر مواد مؤثر برای سلامتی رو به بدن برسونه. همینطور افرادی که مبتلا به بیماری خوشخیم پروستات هستند توصیه شده که 2 بار در روز 5 گرم تخم کدو یا 2 قرص یا کپسول روغن تخم کدو عصاره آن را مصرف کنند. همینطور افرادی که مشکل خواب دارن میتونن تقریبا 1 گرم تخم کدو پیش از خواب بخورند. مصرف تخم کدو در این افراد میتونه باعث بهبود خواب بشه، چرا که منبع طبیعی از تریپتوفان، آمینو اسید بهبود دهنده خوابه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اون رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور زنگوله رو فعال کنید که اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.